در حال حاضر میخوایم بیایم سراغ آموزش پرووایدرها. ما الان ماژولا رو رد کردیم، 3 تا ماژول اینجا ساختیم. خب متوجه شدیم ماژول برای بخش کردن و پازل بندی کردن کد هامون استفاده میشه. ولی و میخوایم بریم سراغ یکی از اساسی ترین بخش های نست جی اس و اون هم پرووایدرها هستن. دوستان، پرووایدرها به ما این اجازه رو میدن که بتونیم از سیستم DI یا Dependency Injection Nest.js استفاده کنیم که به شدت شبیه سیستم انگولاره. مثلا از رو همون الگو برداری شده. یه نکته همینجا بهتون بگم، سرویس هایی که داخل Nest.js میگیم یه شکلی از پرووایدرها هستن، استفاده از پرووایدرها، یه شکل استفاده. اوکی، پس ما وقتی میگیم سرویس، منظور از سرویس ها فایل های سرویس در Nest.js هم پرووایدر ها هستن. پرووایدر ها به ما کمک میکنن یک شکلی کلاس رو تعریف کنیم که بدون اینکه نیاز باشه ازش نیو کنیم بتونیم اون رو ازش استفاده کنیم با پلتفرم سینگلتون. یکی از حالتهای دیگه هم داره که روی حالا سطح متوسط اونا رو تک تک باز میکنیم که چه حالتی میشه استفاده کرد. من الان داخل سرویس آثنتیکیشنم میخوام مثلا یک سرویس درست کنم، یه پرووایدر درست کنم برای احراز هویت یا همون آثنتیکیشن. میام اینجا میزنم آثنتیکیشن نقطه پرووایدر یا نقطه سرویس، فرق نمیکنه. حالا پرووایدر چون دارم میگم میزنم پرووایدر. از دستی هم دارم به اسم پرووایدر یادتون میدم که بدونید کلا این مفهوم پرووایدره. بذارید من اینو ایمپورت نکنم، داستان خاص خودشو داره. اکسپورت کلاس، میگم authentication provider، میام این کلاس رو میبندم. خب من الان یک کلاس ایجاد کردم. این کلاس من اسمش از authentication provider و میخوام به عنوان پرووایدر این ماژول authentication براش ثبت کنم. میام داخل ماژول authentication، داخل قسمت بالا اینجا اینتر میزنم و می نویسم providers دو نقطه authentication provider، ایمپورتش میکنم. به همین سادگی الان پرووایدر من ایمپورت شد. آره، خاطر سیستم ویس کد من اینجوری شد. خب authentication provider الان به عنوان پرووایدر ثبت شد. خب این چه مزیتی برای من داره، چه فایده ای داره، چی کار میتونم باش بکنم؟ فرض میکنم اینجا یه کلاس دیگه دارم، مثلا send sms dot provider .ts. بذارین من اسم اینا رو یه جابجایی بزنم، اینجوری خیلی قشنگتر میشه. send sms provider، میام اینجا میگم export class send sms. خب این کلاس هم شد. send sms رو هم به عنوان پرووایدر به اینجا اساین میکنم، اضافه میکنم، ببخشید به اینجا اضافه شد. حالا میام داخل authentication providerم، دوتاشون بعد اینجا نوشته شده باشن. اوکی، میایم داخل authentication provider، فرض میکنیم این یه تابعی داره به اسم authorize، فرض میکنیم و تو این تابع authorize ما داریم عملیات احراز هویت رو انجام دادیم، موفقیت آمیز بوده. حالا میخوایم ارسال SMS رو انجام بدیم. خب نیاز داریم یه نمونه از کلاس send SMS داشته باشیم. رو حالت نرمال شما میایین send SMS رو کرییت میکنیم، ولی رو این حالت که میگیم از سیستم DI یا به عنوان پرووایدر استفاده میکنیم در Nest.js، من میام اینجا فقط این وسط میمیسم private read only، حالا میتونه باشه یا نباشه، یه اسمی میگم کلاس send sms. الان من اینو اینجا ایمپورتش کردم، اینجا می نویسم send sms و این رو میتونم این وسط استفاده کنم. مثلا send sms نقطه داخلش یه تابه بذاریم، میذاریم که send code send OTP code console.log کد سنت. فرض میکنیم حالا تستی داریم کار میکنیم، کد سنت. میایم این ور داخل آثنتیکیشن، اینجا میگم سنت کد SMS رو صدا بزن و سنت کد انجام میشه. خب حالا آیا من از این SMS نیو ساختم؟ نه، شما هیچ چیزی نمیبینید که من اینو نیو کرده باشم یا اصلا از این کلاس نمونه ساخته باشم.
این نمونه سازی از کلاس Authentication Provider و Send SMS به صورت خودکار توسط سیستم DI یا DI خود Nest.js و پرووایدر انجام میشه. خب الان اگه من این کد رو اجرا کنم دوستان خطا میده. میخوام یک نکته بگم که چجوری داره اصلا کار میکنه این سیستم. اول از همه داخل اپ ماژولای ما ثبت شده و داخل Authentication پرووایدرهای ما داره این اتفاق میفته. الان اگه من کد اجرا کنم کلا کدمون کار نمیکنه. تا هیچ اتفاق نیفتاد. چرا؟ اول از همه بهتون بگم شما درسته این پرووایدرها رو دارین داخل این صدا میکنین، ولی خب یه جوری بعد این تاب آسورایز صدا زده بشه. برای حل این مشکل من اینجا یک متدی داره خود Nest.js به اسم on application bootstrap که میام از اون استفاده میکنم. اول از همه یک دونه اینترفیس داره، اینترفیسش رو اد میکنم که مطمئن شم درست اضافه میشه. خب باز هم میگم این درست به خاطر سیستم کاری منه که این شکلی مینویسه، وگرنه اگر تنظیم باشه خیلی اوکی خوب مینویسه براتون. خب اینجا میگم آقا this.authorize رو صدا بزن. الان باز هم به ما خطا میده دوستان. میخوام بهتون بگم سیستم دیایش چجوری کار میکنه. خب نگاه کنید، میگه من نمیتونم send OTP کد رو پیدا کنم توی خط 12. میگه this.sms undefined. نگاه کنید اینجا رو this.send SMS این چون undefined نمیتونه send SMS رو پیدا کنه. خب مگه من نگفتم این خودکار نیو میگیره و اینجا پر میکنه؟ برای اینکه این اتفاق بیفته شما حتما باید بیاید بالای این از یه چیزی به اسم اینجکتبل استفاده کنید. خب این اینجکتبل بهتون این اجازه رو میده که به صورت این یک حالت دسترسی به این کلاس میده که به سیستم دیای Nest.js دسترسی داره و کلاسی که شما اینجا می‌نویسین رو به صورت خودکار شناسایی میکنه و اگر پرووایدری ازش یک نمونه پرووایدر داشت خودش قرار میده. پس شد برای اینکه ما بتونیم به صورت خودکار دیپندنسی اینجکشن انجام بدیم، تزریق وابستگی، باید بیایم از این دکوریتور اینجکتبل بالای اسم کلاس استفاده کنیم تا به صورت خودکار برای ما نمونه رو بسازه. ولی اگه فقط میخوایم کلاسمون رو ثبت کنیم، نگاه کنید این دفعه کار کرد. ولی اگه فقط میخوایم کلاسمون رو ثبت کنیم به عنوان پرووایدر و داخلش از پرووایدر دیگه استفاده نمی کنیم، نیازی به قرار دادن ان اینجکتبل نداره. این فقط برای اینجکت کردن دپندنسی استفاده میشه.